برای کنترل و مدیریت یک بحران. بمب گرافیتی یکی از نوآوری‌های کمتر شناخته شده اما بسیار جذاب در حوزه تسلیحات نظامی ایران است که به طور خاص برای جنگ‌های روانی طراحی شده است. این بمب‌ها نه تنها به جای تخریب مستقیم بر پیام‌های روانی و اثرگذاری غیر مرگبار تمرکز دارند، بلکه از نظر فناوری، اخلاقی بودن و کاربرد استراتژیک نیز دارای اهمیت ویژه‌ای هستند. بمب گرافیتی یک ابزار نظامی است که می‌تواند در میدان جنگ یا حتی در مناطق شهری برای ایجاد پیام‌های روانشناختی و بصری استفاده شود. طراحی این بمب به گونه‌ای است که پس از انفجار، رنگ، نوشته ها یا پیام های خاصی را در منطقه‌ای وسیع منتشر می کند. این پیام ها می توانند شامل جملات تهدیدآمیز، انگیزشی یا حتی اطلاعات گمراه کننده باشند که هدف اصلی آنها اثرگذاری بر روحیه نیروهای دشمن یا مردم محلی است. این بمب ها از مواد شیمیایی غیر سمی و رنگ هایی ساخته می شوند که به سرعت در مقیاسی بزرگ منتشر می شوند. Therefore, after 21 months of service, the army is the largest. ایران به عنوان یکی از کشورهای پیشرو در جنگ‌های نامتقارن استفاده از ابزارهای غیر متعارف را به یک هنر تبدیل کرده است. بمب گرافیتی نمونه از این نوآوری هاست که می‌تواند در جنگ‌های مدرن نقش کلیدی ایفا کند. یکی از ویژگی‌های برجسته این بمب‌ها قابلیت استفاده از رنگ‌های فلور یا الکترو است. این رنگ‌ها در شب می‌درخشند و جلوه‌ای وحشتناک و عجیب ایجاد می‌کنند که می‌توانند در تاریکی شب تأثیر روانی مضاعفی بر نیروهای دشمن بگذارد. به عنوان مثال، اگر بمب گرافیتی در شب در نزدیکی پایگاه‌های دشمن منفجر شود، پیام‌های وحشتناکی می‌تواند باعث اضطراب، سردرگمی و حتی وحشت در میان نیروهای دشمن شوند. این بمب‌ها علاوه بر پیام رسانی می توانند به عنوان ابزاری برای ایجاد اختلال نیز استفاده شوند. برخی از نسخه‌های پیشرفته بمب گرافیتی حاوی ذرات فلزی یا مواد میکروسکوپی هستند که می توانند در سیستم‌های الکترونیکی و ارتباطی دشمن اختلال ایجاد کنند. برای مثال این مواد می توانند آنتن‌ها، تجهیزات راداری یا حتی دوربین‌های نظارتی دشمن را دچار نقص کنند. این ویژگی بمب گرافیتی را به یک ابزاری چند منظوره تبدیل می کند که هم قابلیت روانشناسی دارد و هم می تواند بر توانایی‌های عملیاتی دشمن اثر بگذارد. الولايات المتحدة وإسرائيل وأهداف أخرى. یکی از کاربردهای استراتژیک بمب گرافیکی استفاده از آن برای نشانگذاری مناطق تحت کنترل است. در میدان نبرد، نیروهای ایرانی می توانند با استفاده از این بمب‌ها، دیوارها، زمین یا حتی تجهیزات نظامی دشمن را با پیام‌های خاصی علامت گذاری کنند. این پیام‌ها می توانند نشان دهنده قدرت تسلط ایران بر منطقه باشند و به طور همزمان به نیروهای خودی کمک کنند تا مناطق امن را شناسایی کنند. از سوی دیگر این علامت گذاری ها می توانند برای گمراه کردن دشمن نیز استفاده شوند. به عنوان مثال می توان مسیرهای اشتباهی را نشان داد یا اطلاعات گمراه کننده ای را بر روی دیوارها و یا زمین ترسیم کرد که دشمن را به اشتباه بیاندازند. در جنگ‌های شهری بمب گرافیتی می‌تواند به ابزاری قدرتمند برای تقویت روحیه مردم محلی تبدیل شود. پیام‌هایی با موضوع وطن‌پرستی، مقاومت یا حمایت از نیروهای نظامی می‌توانند در میان مردم حس همبستگی و انگیزه ایجاد کنند. این پیام‌ها نه تنها باعث افزایش مقاومت مردمی در برابر حملات دشمن می‌شوند، بلکه می‌توانند مردم را به همکاری با نیروهای نظامی تشویق کنند. از سوی دیگر در مناطق تحت کنترل دشمن این پیام‌ها می‌توانند تأثیری کاملا معکوس داشته باشند. انتشار پیام‌های تهدیدآمیز یا هشدار دهنده می‌تواند ترس و بی‌اعتمادی را در میان مردم محلی ایجاد کند و آنها را از همکاری با دشمن باز دارد.
توسعه بمب گرافیتی نیازمند مهارت‌های پیشرفته در زمینه‌های مختلفی همچون شیمی، فیزیک و طراحی صنعتی است. ایران با تکیه بر توان داخلی خود موفق به تولید این سلاح‌ها با هزینه مغروم به صرفه و کارایی بالا شده است. مواد شیمیایی مورد استفاده در این بمب‌ها به گونه‌ای طراحی شده اند که به محیط زیست آسیبی نرسانند و اثرات مخرب و بلند مدتی نداشته باشند. این امر باعث می شود که بمب گرافیتی در میان ابزارهای جنگی به عنوان یکی از خلاقی ترین گزینه‌ها شناخته شود. علاوه بر این، ساختار ساده این بمب‌ها امکان تولید انبوه آن را فراهم می کند و به نیروهای نظامی اجازه می دهد تا در کوتاه‌ترین زمان ممکن از آنها در میدان نبرد استفاده کنند. یکی دیگر از ویژگی‌های جذاب بمب گرافیتی قابلیت استفاده از آن به عنوان یک ابزار اطلاعاتی است. پس از استفاده از این بمب‌ها نیروهای نظامی می‌توانند از پیام‌های به جا مانده برای تجزیه و تحلیل واکنش‌های دشمن استفاده کنند. به عنوان مثال میتوان رفتار نیروهای دشمن در واکنش به پیام‌های منتشر شده را مورد بررسی قرار داد و از این اطلاعات برای پیشبینی استراتژی‌های آینده آنها بهره برد. این ویژگی بمب گرافیتی را به یک ابزار هوشمند تبدیل می کند که نه تنها در میدان نبرد بلکه در اتاق‌های فرماندهی نیز ارزشمند است. در میدان نبرد مدرن، جایی که فناوری و اطلاعات نقش کلیدی دارند، بمب گرافیتی به عنوان یکی از ابزارهای نوین جنگ روانی شناخته می شود. این بمب ها می توانند بدون وارد کردن آسیب مستقیم تأثیرات قابل توجهی بر روحیه و توان عملیاتی دشمن داشته باشند. از این رو استفاده از بمب گرافیتی نشان دهنده خلاقیت و نوآوری در طراحی تسلیحات نظامی است. این سلاح به خوبی نشان می‌دهد که چگونه می‌توان با استفاده از ابزارهای غیر مرگبار و مؤثر اهداف نظامی را محقق کرد و در عین حال از آسیب‌های غیر ضروری به انسان‌ها و محیط زیست جلوگیری کرد. از منظر تاکتیکی، بمب گرافیتی می تواند در انواع مختلفی از سناریوها مورد استفاده قرار گیرد. به عنوان مثال در جنگ‌های چریکی یا نامتقارن، این بمب‌ها می‌توانند به گروه‌های کوچک نظامی اجازه دهند تا بدون نیاز به تجهیزات سنگین یا منابع زیاد تأثیری بزرگ بر دشمن بگذارند. همچنین در شرایطی که ارتباطات سنتی قطع شده باشد، بمب گرافیتی می‌تواند به عنوان یک ابزار ارتباطی جایگزین عمل شود. پیام‌های ارسال شده توسط این بمب‌ها می‌توانند حاوی دستورات، نقشه‌ها یا هشدارهایی باشند که به طور مستقیم به نیروهای خودی منتقل می‌شوند. به طور کلی، بمب گرافیتی یک نمونه برجسته از تسلیحات مدرن است که نشان می‌دهد جنگ دیگر تنها به معنی تخریب فیزیکی نیست، بلکه شامل نبرد روانی و اطلاعاتی نیز می‌شود. این سلاح با ترکیب فناوری پیشرفته، طراحی خلاقانه و قابلیت‌های روانشناختی، آینده جنگ‌های مدرن را به تصویر می‌کشد و به نیروهای نظامی ایران ابزاری قدرتمند برای پیشبرد اهداف خود در میدان نبرد ارائه می‌دهد. در نهایت، بمب گرافیتی نمادی از این حقیقت است که در جنگ‌های آینده اثرگذاری روانی به اندازه قدرت تخریبی اهمیت خواهد داشت. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.